بالاخره رپ فارسی هم مجوز گرفت و قراره که چند تا کنسرت خفن داشته باشیم. خیلی از رپرهای نسل 1، نسل 2، نسل 3، مهراد هیدن، محمد رضا شایع همشون میخوان تو استادیوم آزادی کنسرت بذارن. خیلی چی میگی عزیزم؟ دارم خبر میخونم. کجا این خبر از کجاست؟ خبر هست دیگه، مگه قرار نیست اینجوری بشه؟ نه عزیز دل. آقا مگه محمد رضا شایع نمیخواد کنسرت بذاره؟ صحبت شده بود روی این داستان و حتی قرار بود که مجوزم بگیرن، ولی خود محمد رضا شایع هم حتی اومد تکذیب کرد این داستانو و واقعا هم چیزی که میگفت غیر منطقی نبود. این که میگه آقا کلا همه جای دنیا اینجوریه که رپ یعنی اعتراض. خب اینکه شما باید اعتراض بکنی، یه نفر رو نقد بکنی، خب میدونی تو ایران یه سری محدودیتی اینجوری وجود داره و اگر بخوایم از رپ اینها رو بگیریم دیگه اون ماهیت رپ خیلی واضح و مشخص نیست. پس این خبرها خیلی دقیق نیست. خب پس این داستان تئاتر خوننگار چیه که سینا سایی توش بازی کرده؟ توش مثل این که 5-6 تا آهنگ رپ و قشنگ میخونه و ببین این حرکت خیلی جالبی بود که سینا سایی کرد. خب از برنامه کارناوال اگه اشتباه نکنم از اونجا اصلا اومد که چند تا قطعه رپ هم اومد اجرا کرد و خیلی هم بازخورد خوبی داشت و این واقعا نشون میده که رپ یه جایگاه خیلی خوبی داره. چرا اینو دارم میگم؟ به خاطر که نسل زد الان اگه دقت بکنی دنبال موسیقی رپ و هیپ هاپ هم. بله. یعنی اونقدری که دنبال رپ و هیپ هاپ هستن دنبال موسیقی پاپ شاید نباشن. نه اینکه حالا اونم طرفدار نداشته باشه، ولی بازی رپ کلا یه ذره داستانش فرق میکنه چون به خاطر که محدودیت داره. آره. اگه اون محدودیت شاید برداشته بشه شاید انقدر دیگه جذاب نباشه، ولی چون الان خیلی محدوده میگن نه نباید این کارو بکنید، بیشتر همه دوست دارن اون کارو بکنن و این باعث میشه که یه ذره حالت جنجالی به خودش بگیره و داستان یه ذره پیچیده‌تر بشه. علی درآمدی هم داره براشون؟ ببین تو ایران رپ نه درآمدی نداره. یعنی اکثر بچه‌ها که دارن کار میکنن توی ایران خیلی هزینه شخصیشونه دارن میدن. حالا مگه اینکه مثلا یه اسپانسری باشه بخواد دلی حمایت بکنه بیشتر، ولی اینکه بگم آقا بیاین موسیقی رپ توش پول داره فلان داره، نه. بچه‌ها که اونور آبن بیشتر به خاطر اجرایی که دارن میذارن صرفا به خاطر همینه که به یه درآمدی برسن، چون مثلا زحمت کشیدن دیگه. مثلا این کنسرت‌های اخیر که حالا رضا پیشرو و بچهای دیگه گذاشتن میشه جونشون داداش و باید بالاخره زیر پول در بیارن دیگه. تو آمار بلیطاشونو داری که قیمت بلیطاشون چند بوده؟ قیمتا هست $200-300. $200-300. آره بابا، خب بابا میشه جونشون، چرا نشه آخه؟ مثلا فکر کن طرف 15-20 سال زحمت کشیده آجی دیگه، واسه این رقم اصلا این چیزی نیست اصلا واقعا براشون. آره خب طرف انقدر تو چالش افتاده، 1000 تا اتفاق افتاده، رفته که یه نتیجه‌ای بگیره، رفته که یه بالاخره از این کاری که داره میکنه دقیقاً آره بالاخره یه پولی در بیاره دیگه. درست. آره خب علی نظر وزارت ارشاد چیه در کل راجع به این موضوع، این سبک؟ ببین علنا نیومدن اعلام بکنن که آقا رپ مجازه، ولی الان جوری شده که دیگه غیر قانونی هم نیست. مثلا یادم زمان ما اصلا جرم بود این کار. آره. یعنی موقعی که مثلا کسی می‌خواست که قطعه رپی می‌خواست اجرا بکنه با 1000 تا ترس و لرز و که آقا نکنه الشه، نکنه فلان بشه. اصلا این اکیپ رضا پیشرو و تتلو اینا رو نشون میداد فری استایل می‌کردن و توی برنامه شوک به عنوان شیطان پرستی نشون میداد. آره دیگه. خب ببخشید شاید باورتون نشه. آخه ببین انتقاد خیلی مهمه که کجا از کی انتقاد بکنی. متاسفانه تو ایران یه ذره انتقاد کردن محدودیت داره. ببخشید بله امینم میاد ترامپو مثلا دیس میکنه، خب اونجا مشکلی پیش نمیاد، ولی خب واقعا تو ایران نمیشه این اتفاق بیفته. نه اینکه بگم بیاین آقا رد بالاها رو دیس بکنن، مثلا منظورم این نیست. منظورم اینه که ماهیت رپ یعنی اعتراض. من آقا از این چیزی که هست راضی نیستم، این چیزی که هست رو دوست ندارم، این قانونی که هست اصلا قانونی نیست که باب میل من باشه. یعنی من نماینده یه سری هم که دارم میام آقا به این شکل دارم اعتراضم رو بیان میکنم و این مستلزم یه آزادیه دیگه. بالاخره باید یه سری محدودیت ها باشه. خب حالا اگه آزاد بشه چه اتفاقی میفته توی مارکت، توی ایران اصلا کلا چه اتفاقی میفته؟ میترکه. به نظر من رپ اگر توی ایران مجوز بگیره، خب
مثلا یه اتفاق عجیب غریبی میفته. چرا؟ به خاطر اینکه خیلی از رپرهایی که واقعا حق آب و گل دارن، اجرایی که میخوام بذارم استادیوم آزادی فکر کنم کم باشه براشون. یعنی واقعاً اینقدر کم. مردم میان، خب واقعاً استقبال میان، خیلی خب خیلی طرفدار. جذابه. فکر کنم مثلا یاس بیاد کنسرت بذاره، خب خیلی جذابه، طرف میاد یه چیزی که نشنیده. مثل خواننده هایی که از ایران میرن اونور اجرا میذارن. مثلا حالا من یه هم نبودی آره مثلا من یه مثال برات بزنم در زمینه موسیقی پاپ. یه مثال برات بزنم خیلی جالبه. محسن یگانه کنسرت داشت توی لس آنجلس. همون موقع هم 2 تا خواننده لس آنجلسی کنسرت داشتن. مدیر برنامه اون 2 تا خواننده که لس آنجلسی بودن اومدن به مدیر برنامه محسن یگانه گفتن که آقا روزتو عوض بکن، چون اصلا به نفع تو نیست، چون تو اصلا یه خواننده چیزی، این خواننده شناخته شدن لس آنجلسی ان. و اون آره و اون این کارو نکرد و گذاشت. و فکر کنم اون 2 تا خواننده لس آنجلسی 15 نفر رفتن، 15 نفر الواقع همه رفتن کنسرت محسن یگانه. خب ببین به خاطر اینکه جذاب بود، طرف میگه آقا من تو رو خیلی دیدم، الان میخوام یه چیز جدید ببینم. حالا فکر کن تو رپ محسن یگانه میخواد اینجا اجرا کنه، بهت قول میدم و داده بود بیرون. نه قبل از اون داستان بود. حالا فکر کن مثلا رپ، مثلا رپرایی که الان هستن و مردم قلبا دوستشون دارن، فکر کن اینو بخوای بری اجراشو از نزدیک ببینی، خب خیلی جذابه. خیلی جذابه. میدونی حالا درسته شاید بعد از چند سال یه ذره عادی بشه، ولی جذاب از نظر من. دقیقاً مثل حسی که میتونه مثلا کنسرت موین تو ایران برای ما داشته باشه دیگه. آره دیگه، مثلا بیا تو ایران کنسرت بذاره، خب یه عده خب میرم، ولی من امیدوارم قلباً، چون واقعا بچه خیلی تو این زمین زحمت کشیدن، خیلی از بچه ها بودن که خون دل خوردن و چقدر هم حالا به مشکل خوردن و حالا نمیخوام بحث زیاد باز بکنم، فراری شدن و رفتن و فقط به خاطر اینکه هدف داشتن. خیلی از رپرهایی که مثلا تازه کارن، خب من میبینمشون، طرف میگم خب آقا هدفت چیه؟ مثلا طرف بخونم معروف شم. میگم خب بخونی معروف چی، بعدش چی؟ بعد چه اتفاقی قراره بیفته؟ خب آقا من بعد پولدار میشم دیگه. میگم نه عزیزم، اصلا اینجوری نیست. تو وقتی عشق پشت یه داستانی نباشه، اون هیچ وقت موفق نمیشه. این بچه‌ها عشق واقعا داشتن پشت این داستان، یعنی با عشق میومدن کار میکردن، تمام خطراتش هم به جون خریدن. یعنی اصلا اینجوری نبود که بگی هیچ مشکل هست. ببین این دقیقاً برمیگره به دورانی که سال، اگر اشتباه نکنم سال 80 شادمهر عقیلی ایران بود، مثلا آلبوم مسافر و دهاتی و اون موقع اون آلبوم خیلی بولد شده بود. چون کسی نبود اون شکلی آلبوم بده، اون شکلی کار بخونه و اون موقع اونا خیلی به مشکل خوردن و خیلی اذیت شدن. رکورد فروش دسته اصلا خیلی اذیت شدن ولی راه رو باز کردن برای خیلیا. نه رپ که همیشه یه جورایی اصلا مظلوم، خیلی مظلوم بوده، همیشه با سختی کار کردن. حاجی یادم میاد مثلا آلبوم‌های رضا پیشرو رو مثلا با یاس نشسته بودن خودشون با هم با دست همه رو پک می‌کردن، داشتن اوکی می‌کردن بخوام پخش کنن. خب ببین اینا هم یعنی سختی‌ها رو کشیدن. خب فکر کن طرف 20 سال 25 سال 15 سال زحمت کشیده، خب خیلی برای زور داره بگه آقا تو میری روی این استیج، روی اینجا وای میستی، میتونی بخونی، فقط چیزایی که ما میگیمو بخون. خب قبول نمیکنه طرف. من حالا یه خبری هستش که تقریبا میشه گفت موثقه، که رجبپور اینو صحبت کرده بود که تهیه کننده است، شاید خیلی از دوستان بشناسن. گفته بود که یاس 15 سال پیش مجوز بهش داده بودیم، خودش قبول نکرد. یعنی خود یاس قبول نکرد. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه میگفت من از هیته خودم، از اون محدوده خودم باید بیام بیرون و این برای من جذاب نیست. رپ برای من این تعریف نشده کسی که تو میگی رو من بنویسم. ببین پاپ داستانش فرق میکنه، میام بهت ترانه ملودی میدم، بهت میگم تو میخونی میگی ایول خیلی قشنگه، میری اجراش میکنی. ولی رپ یه چیز دلیه، من دارم از دردام مینویسم، من از مشکلات دارم مینویسم. میگیری چی میخوام بگم؟ این یه ذره محدودیت داره. این باعث میشه که هر کسی دلش نمیخواد راجبش حرف زده بشه. فکر کن تو یه ایرادی داری، تو یه مشکلی داری، تو دلت نمیخواد من تو جمع بیام ایرادتو بگم. وقتی بیام تو جمع بخوام ایرادتو بگم، تو چی میشی؟ علیه من بلند میشی میگی داش اصلا حق نداری تو حرف بزنی، اصلا کی گفت تو حرف بزنی؟ میگی دیگه. حالا یه ذره قدرت داشته باشی دیگه داستان همین جوری میشه دیگه. ولی وقتی یه آدم خیلی معمولی باشی، داریم با هم گپ میزنیم یا بخوام صحبت بکنیم، تو رو انتقادم کنم، شاید حال کنی.
ببین بحث رپ داستانش اینه، طرف میاد یک بحثی رو، یک مشکلی رو، یک معضلی رو باز میکنه، میگه بدونید این مشکل، این اتفاق اینجوری بود. یاس واقعا کم نشه. من یاس هی دارم مثال میزنم چون واقعا در این زمینه خیلی یادم اون مدرسه که آتیش گرفت اسمش حالا فراموش کردم، اون ترکشو پخش شد، زهرا امیرابراهیمی. آفرین. یاس اومد یه ریاکی روش نشون داد، گفت آقا این کارو نکنید، اینو پخش نکنید. چطوری دلمون اومد با آبروی یک دختر ما بازی کنی که زندگی. خب ببین این اومده یک چیزی رو انتشار داده و اومده اطلاع رسانی کرده، آگاه سازی کرده. خب ببخشید تو پاپ کجا آگاه سازیه؟ من میگم قربون چه شبروی مثلا بلوریت برم، مثلا موهای خوشگلت برم، خب اینو همه خوششون میاد. آره مرسی وای چقدر خوب داره من تعریف کنه. ولی وقتی بهت بگم آقای شهرام خان این کارو نکن، اینی اشتباهه، اینجوری نباش، اونجوری باش، یه جا صدا در میاد. خب ولی الان آینده داستان رپ و هیپ هاپ و اینا چی میشه تو ایران؟ چی کار باید بکنن؟ ببین به زودی زود قطعا یه تصمیم جدی مسئولین میگیرن. چرا؟ چون خواهانش خیلی زیاده، یعنی نمیتونن این رو ببندن. میگیری چی میخوام بهت بگم؟ چون رپ اصلا دیواری نداره، اصلا کسی نمیتونه دیوار، اصلا نمیتونی تو دیوار، تو هرچی دیوار بکشی بدتره، چون همه میخواد بدن پشت اون دیواره چه خبره، ولی جایی که دیوار نباشه داره میبینه طرف چیه، پس خیلی کنجکاو نمیشه. پس هی بیان دیوار بکشن، هی کنجکاوی میره بالا، هی کنجکاوی میره بالا. چرا اینجا این اتفاق افتاد؟ الان چرا این محدود شد؟ الان فلانیو برای چی گرفتن؟ میگیری اینا همه خبرساز میشه دیگه. آخه میدونی تو تلویزیون میارنشون ولی مجوز نمیدن بهشون. سوسکیه قضیه، به مثلا خاطر اینکه میخوام بگن آقا ما درست میکنه، مثلا کیا رو آورده تا حالا، دورچی آورده، محمدرضا شایعه رو آورده دیگه، مهیا رو آورده بود. خب اینا نقطه اطمینانه دیگه. اون مثلا میگن آقا ما میخوایم این اتفاق بیفته، استقبالم میکنیم، ولی اون چیزی که ما میگیم، ببین این جمله اون چیزی که ما میگیم خراب میکنه قضیه رو، اون داره خرابش میکنه. میگی چی میخوام بهت بگم؟ نمیگه اون چیزی که تو میگی، نمیگه اون چیزی که تو دلت میخواد، دل بخواهی نیست این قضیه. اون چارچوبی که آره بعد رپ هم دل بخواهی. رپ یعنی آقا من دلم میخواد راجع به این داستان بنویسم، تو نمیتونی اگه قرار جلو منو بگیری اصلا فایده ای نداره که. خب تو بیا حرف بزن، پس من چرا بیام بگم؟ تو بیا بگو، ناگفته ها رو تو بیا بگو، نیازی دیگه به من نیست بخوام بیام حرف بزنم. میگی چی میخوام بهت بگم؟ به خاطر همین یه ذره سوسوه. الان من یه مثال به یکی از بچه‌ها زدم، گفتم این رپ مثل یه تنه درخته، فقط هر از گاهی میان این شاخ و برگشو میچینن، ولی اون درخت هیچ وقت نمیتونن قطع بکنن، چون اصلا یه چیز غیر ممکنیه. اینقدر خواهانش زیاده این سبک که تو نمیتونی جلو چند نفر میخوای بگیری. جدیدن اصلا تصاعدی هم داره میره بالا خواهانش. آخه به خاطر اینکه ببین فکر کنم من دارم میام حرف تو رو میزنم، خوشت نمیاد؟ تو یه جایی میری نمیتونی صحبت بکنی، من یهو میام جای تو بلند میشم صحبت میکنم، تو پشت من در نمیای، فکر کن بگی نه در نمیام، خواهیت میذارم بخوری زمین. اصلا بیشترم جدیدن اون احساستو انگار از پاپ بیشتر تاچ میکنه. آخه ببین میگم ما تو داستان رپ هم داریم قربون صدقه طرف بره، وای چه هیکلی، وای چه قد و باله، میگم داریم، نمیخوام بگم نداریم، ولی ماهیت داستان یه چیز دیگه است. ببین رپ یه جور حرف دل دیگه، من بلدم صحبت بکنم، خب مثل اینکه شما میخوای بری یه جا توی دادگاه یه وکیل با خودت میبری. چرا؟ چون اون قانونو میدونه. چرا؟ چون اون بلد صحبت بکنه، پس تو خودتو میسپاری به اون. رپ همینه، من بلدم رپ کنم، بلدم حرف بزنم، بلدم با جملات چجوری بازی بکنم، تو میای پشت دست من بازی میکنی، میگه ای ولی داره حرف منو میزنه، دقیقاً همین چیزی تو دل من بود. این چون یه چیز کلی میشه، یه چیز خیلی گسترده میشه، پس استقبالم زیاد میشه ازش، چون حرف خیلی از جووناست، خیلی از کسایی که هستن مثلا با این مشکلاتی که الان بالاخره تو جامعه بالاخره کم و بیش داریم باش دست و پنجه نرم میکنیم و حالا هر اتفاقی هست، نمیخوام وارد بحث سیاسی بشم اصلا، صرفا به خاطر همین این قضیه خیلی داره هی بکش مکش داره توش، اون میکشه میگه نه، این میگه آره. جوری شد که دیگه محمدرضا یه استوری گذاشت، گفت آقا نیست همچین چیزی،
من اگه بخوام این کارو بکنم بعد خیلی جملاتمو حذف بکنم. خب نمیخوام. آره گفته بود. آره گفت نمیخوام این اتفاق بیفته. رپری که بره اجازه بگیره رپره. رپی که سانسور بشه رپه. مثلا بری رو صندلی بشین اینجوری دست بزنی رپ نگاه کنی، میشه همچین چیزی؟ رپ مجاز اصلا. بعد رپی که من میخونم تو فری استایل آخر من پیشم نگاه کن. آره بری بگی من دوستت دارم یه بیقرارم بمون کنارم، آره داداش اینجوری رپ بخونی مجوز میگیری. شاید الان بدن. خب علی از بحث مجوز که بگذریم، میدونم که یه پروژه استارت زدی، دوست دارم که یه ذره راجع به اون توضیح بدی. تو بگو من بسازم. آره راجع به این پروژه من یه پروژه استارت زدم به اسم تو بگو من بسازم. اصلا داستانش چیه؟ یه مقدار فاز حمایتی هم داره این قضیه، چون خیلی از من خواستن این داستانو. داستانش اینجوریه که من یه موزیک رو میخوام بسازم اما با کمک مخاطبا. چجوری میشه؟ خب میدونی هر موسیقی چند تا لاین داره. به عنوان مثلا پیانو داره، پد داره، بیس داره، درام کیت داره. من تو استوریا میام مثلا 2 مدل پیانو میذارم. میگم خب شما انتخاب بکنید A یا B. خب نگاه میکنم میبینم کدوم درصد بیشتریه، اونو انتخاب میکنم. بعد میام مثلا پد انتخاب میکنم، میگم بچه‌ها کدوم A یا B. میدونی همینجوری به مرور توی استوریا تقریبا هر یه روز در میون استوریا رو میذارم. مخاطب میاد انتخاب میکنه و موزیک بسته میشه. حالا اصلا چرا باید این اتفاق بیفته؟ شاید واسه خیلی سوال بشه. خب داش من تو این نظرسنجی شرکت کردم، اصلا اومد اون موزیکم بسته شد. در آخر که موزیک بسته میشه، طبق حالا بررسی که انجام میدیم، کسایی که تو نظرسنجی شرکت کردن انتخابشون میکنی. حالا میگم برنامه رو، میگم مثلا بچه‌ها این موزیک ساخته شد، حالا اسمتون رو کسایی که تو نظرسنجی شرکت کردن اسمتون رو برای من دایرکت کنید. اسمشون رو برای من میفرستن، اسما رو جمع میکنی، یه قرعه کشی انجام میدم به صورت لایو، به صورت زنده قرعه کشی انجام میدم. این موزیک رو میدم به اون خواننده‌ای که هست. دمت گرم. یعنی قراره این برنامه یه برنامه روتینی بشه. خیلی برنامه سختیه ها، این که دارم میگم بچه‌ها برنامه سختیه، برنامه سختیه ولی برنامه خیلی قشنگیه. من در جریانش هستم، مطمئنم که خیلی خوشتون میاد. ببین خیلی از بچه‌ها مثلا میان، من بارا شده استوری گذاشتم مثلا این موزیک رو زدم، مثلا خیلی اومدن مثلا دایرکت که داداش این کار چیه، اینو من میخوام. میدونی خب این اومد تو ذهنم، گفتم خب بذار حداقل بچه‌ها که دارن این که لطف میکنن میان استوری میبینن، حالا یه ریاکتی میدن، کامنت میذارن یا حالا قلب میفرستن و اینا، کاری ندارم، ولی بذار این رو من تمومش بکنم. حالا به غیر قرعه اسم یه نفر بیفته دیگه. به قید قرعه، جمله سخت، قید قرعه. یه نفر رو انتخاب بکنیم. آره اینو انتخاب میکنیم و میدیم بهشو و بعد از اینکه حالا این موزیکو دادیم از طرف میخوایم که روش بخونه. حالا همینجوری هم بخونه، لایو هم بخونه. خیلی برنامه خفنیه، در جریانتون میذاریم حتما. و اینکه حمایتمون کنید، لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. قربونتون برم. ارادت. رپ فارسی هم مجوز گرفته که قراره آره داره دیس میکنه یارو. یه جا سیبیلت میافته، یه جای سیبیلت در میاد. میگم ببین الان داره اعتراض میکنن، میگم این الان اعتراضه، دارم میگن آقا نکنید. چی کار داری میکنی؟ فقط بگم داشت چند تا چرخ دیگه مونده. میگم 18 چرخ آورده. تو نمیتونی حرف بزنی، من آچار چرخ یارو رو بعدم برم بگم داداش میخوام بیام ببندمه، بزنم همین الان بازی کثیف رو تمامش کنیم. یه پروژه‌ای دارم، میخوام برم یارو رو پیدا کنم، به کمک چند تا پیداش کنم، میخوام قشنگ ببندمش، بزنم یه گوشه بگم داشت اینجوری سفتت باید بکنم، تو بگو من آچار کشیش کنم. یارو ول نمیکنه. الان یه دونه تابلو زده تمام چرخاتون رو بیارین همین الان به صورت رایگان یه جور آچار کشی میکنم، عشق کنیم. قرمه به قید قرمه، قید قربه مثل گربه.